سلام دوستان، به کانال خودتون خوش آمدید. سردار آزمون با شوخی‌های پیاپی درباره مدرک دکترای علیرضا بیرانوند دوباره سوژه فضای مجازی شد. لطفاً با لایک سابسکرایب از کانال ما حمایت کنید. ضمن اینکه مصر هم 1-1 کرد با کیفیت، یکیش عقب بود، عمر مرموش گل مساوی رو زد، شدن 1-1، رفت پنالتی، کیفیت همه رو خراب کرد پنالتی ها رو و اونا دو تاشو گل کردن، 2-2 تو پنالتی ها. مصر برد، سوم شد و کیفیت چهارم. حالا اول دوم مونده که فردا تکلیفش رو ایران و ازبکستان مشخص میکنن. یادتونه گفتم 4 هفته پشت سر هم میگفتم خدایا نخوریم ازبکستان، گفتم این دفعه بخوریم ازبکستان خودمو میکشم. گفتم اگه توی سوم چهارم بخوریم ازبکستان، گفتم یعنی خدا نکنه زبانم لال که ما بازی اولو ببازیم بعد اونا هم ببازن، یعنی میگفتیم اونا که پیش‌فرض میبازن به مصر که بعد سوم چهارم رو بازی کنیم. حالا تو فینال خوردیم به هم دیگه، یعنی فرق کرد داستان. چرا؟ چون اصلا مصر هیچی نداشت جلو ازبکستان. بازی رو شاید دیده باشید، حالا من خیلی با دقت و از نزدیک اینا دیدم، اصلا هیچی نداشت واقعا. انقدر خوب بازی کرد منظم. ازبکستان خیلی پیشرفت کرد نسبت به دوره قبل. کاناوارو و تیم فنیش هم اونجا بودن و خوشحال از عملکرد اورونوف و بقیه. یه سر و گردن بالاتر بود ازبکستان از مصر. تو بازی امروز هم کیفیت بهتر بوده انگار از مصر، ولی خب در نهایت تو پنالتی بازی رو واگذار کردن. تفاوت مصر بازی اول دوم بود که عمر مرموش هم بهشون اضافه شده بود دیگه. حالا یه سری گفتن عروسیشه، یه سری گفتن مصدوم بود. به هر حال به این بازی رسید، گلم زد ولی پنالتی خراب. عرض ادب خدمت بیننده‌های محترم فوتبال برتر. تو اردوی تیم ملی، هتل تیم ملی، خدمت دو تا از ستاره‌های عزیز فوتبال کشورمون هستیم. سردار آزمون عزیز، علیرضا بیرانوند که خیلی محبت کردن، وقت گذاشتن. سردار و علی خیلی وقت ندیدیم بعد از داستان مصدومیتش و امیدواریم که خیلی زود برگرده. با سردار شروع کنیم. سردار چطوری؟ سلام عرض می‌کنم به شما و بینندگان عزیزتون. جا داره تسلیت بگم به خانواده آقای کاظمی و مردم ترکمن‌صحرا. از ته دل میگم که واقعا دلمون شکست بابت این موضوع و امیدوارم که خانواده‌اش هر چی زودتر بهتر بشه حالشون و ما هم مثل همه مردم ترکمن‌صحرا پشتشون هستیم. بسیار عالی، ممنونم. ما هم یه بار دیگه تسلیت میگیم خدمت خانواده محترمشون. خیلی صحبت کردیم تو برنامه. سردار خودش یکی از کسایی بود که از همون روز اول پیگیر وضعیت صابر بود. حالا من این نکته هم مطرح کردم، گفتم بعد از گذشتن این داستان، بعد از عبور از این در واقع مصیبتی که اتفاق افتاده، خیلی از هموطنامون دوست دارن یه ذره جزئیات بیشتری بدونن از اتفاقی که برای ملی پوش والیبالمون افتاده که ان شاءالله فدراسیون والیبال و همینطور وزارت ورزش جوانان ان شاءالله یه توضیحات بیشتری راجع به صابر میدن. منم سلام میکنم خدمت شما محمد عزیز و بینندگان عزیز و جا داره منم تسلیت بگم به جامعه ورزش و خانواده آقای کاظمی. امیدوارم که غم آخرشون باشه. سلامتش. علی گرفت یه پنالتی رو گرفت با کیفرد و زد. آقای دکتر بیرانوند واقعا گلر خوبیه. دانشجو چه رشته‌ای هستین؟ من دکترا فیزیولوژی. من همیشه بهش میگم، یعنی قبل از بازی هم باهاش صحبت کردم، گفتم آقای دکتر شما واقعا موقعی که توی گل وای میسین که قوت قلب، واقعا دارم میگم، حالا من دارم شوخی میکنم این چیزا رو، ولی علی جزو کسایی بوده که مثل همه گلرایی که داخل تیم ملی هستن قشنگ تو گل وای میسه آدم خیالش راحته. بقیه هم همینجوری هستن، تو یک لولن، ولی خب من علیو نزدیک 12-13 سال دیگه میشناسم. درست آقای بیرانوند؟ من خودم واقعا از گلری علی خیلی خوشم میاد. ما واقعا مطمئن بودیم ولی یه دونه رو که میگیری همون یکی خوبه، دو تا عالیه. اصلا پنالتی گیر نبود، نمیدونم چی شد یهو پنالتی گیر شد. بال رونالدو رو همینجوری چیزی میزی گرفت. نه سردار ببین پنالتی گیر نبود که اینجوری نیست. نه داداش بازی هم نه بود 5 من تا رو موقعی که برعکس نفت تهران بودم، شما برو بازی نفت تهران من دارم، من چند تا بازی به پنالتی ها کشیدن جام حذفی که من تا فینال حذفی اگه یادشه به ذوق خوردیم. 2-3 تا بازیمون به پنالتی کشید، من پنالتی گرفتن این کمک کردم به نفت، یعنی قبل از جام جهانی روسیه بود. حالا سردار شوخی می‌کنه میگه بعد از گرفتن پنالتی رونالدو اعتماد به نفس اومد بالا. من گفتم شما هم گفتید اشکال شما اشاره کرد. علی وایسا آقا سردار، بعد اون برنامه‌ای که اومد پیش ما من اینجوری شروع میشه مصاحبه. علی خدمتت چجوری شد؟ علی میگه دانشجوام. فقط تاها خوب ادامه داد. میگه اونو تو رو خدا داری فیلمشو؟ ببین میگم تاها توی خونه پسرم. من خانم امروز میگه بابا، میگه مثلا آقا محمد گفته دانشجو. بعد میخواد ببین سردار اینجوریه دانشجوام، یعنی برم دیگه. گفتن تو سربازی چجوریه راستی وضعیت هوازیت؟ من دانشجوام. جان؟ دانشجوام. دانشجو چه رشته‌ای هستین؟ من دکترا فیزیولوژی. آقا اصلا بعد گفتم رشته همه چی عادی بود، همه چی عادی بود
تا یهو برگشت خودش یهو جمع کرد اینجوری دکترا فیزیولوژی. من هر چقدر میخوام علی با فیزیولوژی یکی کنم نمیتونم، اصلا تصورشم برام. بابا من پرسیدم علی چه رشته‌ای؟ گفت دکترا. بعد چند روزش با هم حرف زدیم، گفتم علی دکترا رشته نیست، مقطعه. تو رشته چی؟ بعد خودت رفتی آمار درآوردید بعدن رئیس رئیس دانشگاه فکر کنم کل خرم آباد ما توی این منطقه به این بزرگی اصلا همچین رشته‌ای نداریم. به نظر من بد بیان کردم سردار. الان درستش چیه علی؟ مثلا من درستش آزمون رفته بودم واسه دکترا، اونو قبول شده بودم. من فکر کردم دیگه اصلا مثلا پایان نامه ارشد رو نباید میداد، مثلا نمیدونستم که از مثلا ارشد با پایان نامه‌ام دفاع می‌کردم بعد وارد می‌شدم. پس فعلا آقای دکتر نشدی؟ فعلا باید پایان نامه رو بدم بعد وارد دکترا ان شاءالله. خیلی میخوره که دکتر بشی. آقا پایتخت قم کجا میشه؟ مرکز قم. نمیدونم علی ولم کن. یادته؟ مرکز استان قزوین. خود قزوین. زمان چیز بود، زمان کیروش بود علی. رامین رضاییان هم قزوین. زمان کارلوس کیروش بود فکر کنم، رامین هم بود و مهرداد و میلاد محمدی و یکی دو تا دیگه. همه اینا که متی طارمی متی بود. یه سال ازش پرسیدی که الان هستن که گفتش زنونه بود، متی طارمی جوابش داد. آفرین. کشک نمیاد چیزی بود. کمبوزه با خیار میاد یه همچین چیزی. نه بهترین سوال تو این بود که یه دونه غذا نام ببریم که نقطه نداشته باشه. ایشون برگشت با فکر بعد یه دقیقه گفت نون. یه دونه غذا بگید که با که نقطه نداشته باشه. انصاف شد مغزش نگاه نقطه نداشته باشه. نون داره نقطه. یه غذا بگو نقطه نداشته باشه سردار. یه غذا. عدس که غذا نیست. چرا؟ عدس پلو غذا. گفت نون. من چجوری بگم این رفیقا؟ من چجوری بگم دکتر فیزیولوژی؟ بله قبول شده. امیدوارم که خیلی زود اوکی شه اوضاع. سردار یه توضیح بده راجع به شرط مصونیتت. خیلی بنده میخوام بدونم آخرین وضعیت چیه. من حقیقتش بدشانسی که آوردم این پای راستم تاندونش پاره شد، رفتم عمل جراحی کردم. بعد از 3.5 ماه اومدم بازی کردم. اولین بازی هم که اومدم گل زدم، دومین بازی العین و پنالتی رو خراب کردم. دقیقه 93 اینا بود. فرداش اومدم تمرین، میخواستم با آقای امیر قلعه‌نویی هم هماهنگ کرده بودم که یه خورده توی باشگاهی باشم، رو خودم کار کنم چون بدنم آماده نبود و اولین بارم بود که من گفتم که تیم ملی روز اول نمیرم. همون میگن تیم ملی هست، من 2 روز قبلش میرم به خاطر تیم ملی. و اولین بار بود که گفتم باشه من تو باشگاه کار میکنم. آره اولین روز تمرینی آقای مرسا سیفی با بدشانسی بازی دوم آره. تو دبی بهمون اضافه شد. آره بازی دومو داشتم اضافه میشدم دیگه بهش، که مرسا سیفی با بدشانسی بنده خدا افتاد روی مچ پام و مچ پام نازک شکسته. نازک هم شکسته. الان تاندون پامم دوورش پاره شد. از الان به بعد تا جام جهانی برد باخت برای ما مهم نیست حقیقتش. چرا؟ دلیل دارم. بخاطر اینکه اون باید تاکتیک توی جام جهانی باید راه بندازیم، برای ما خیلی مهم‌تره تا توی بازی‌های دوستانه اینجا راه بندازیم و انشالله جوری کار کنیم که بتونیم تو اون تاکتیک گلم بتونیم بزنیم. درسته ما تیمی نیستیم که تیم خیلی قدرتمند توی اون جام جهانی باشیم و حتما از گروه صعود میکنیم. حقیقتش اینجوری نیستیم اگه بخوایم واقعا صادقانه بگیم، ولی تمام تلاشمون رو میکنیم اون تاکتیک دفاعی که قرار بازی کنیم توش گلم باشه، مثل جام جهانی دیگه ای نباشه که فقط بخوایم دفاع کردن رو یاد بگیریم و گل زدن یادمون بره. این خیلی برای ما سخت میشه. من فوروارد اونجوری مسئولیت منم کاملا فرق می‌کنه. 2018 ما فوق‌العاده کار کردیم. با کاروالیو هافک دفاعی پرتغال برو بیا، توپ نمیرسید. خب 90 دقیقه داشت میدوید، در حالی که وظیفه‌ش رو این داده بودن. کیروش گفته بود. من بیشترین حجمه انتقادات توی سال 2018 توی روسیه شد. من تو هر 3 تا بازی نه تو 2 تا بازی آخر وظیفه دیگه ای داشتم، یعنی از من گلی نخواستن. ببین به نظر من تیمی که دیروز ما بازی کردیم، پیروز باش بازی کردیم، خیلی با ما کمک کرد. یعنی ما این اتفاق برام افتاده که کی از مثلا انتقال دفاع به حمله چجوری باشیم. خیلی مهمه. به نظر من این خیلی به ما کمک کرد، چون به هر حال تیم خیلی خوبی بودن. اون سردار و بچه‌ها هستن
خیلی از بازیکن‌های با کیفیتی بودن. خودت هم اونجا بودی، لژیونر بودن، مالکیت بالایی داشتن. این مجبور کرد ما رو یه ذره عقب بشینیم، ولی یه حس خوبی که من خودم از عقب گرفتم این بود که هر توپی رو که ما می‌گرفتیم رو به جلو می‌رفتیم، یعنی اون ترس رو نداشتیم، یعنی با یه حمله خیلی خوب ما تمام می‌کردیم. ولی متأسفانه دیدی که موقعیت‌هامون دوم اینی که میگی شد. آره، یعنی ما لو بلاک کردیم. من میگم اینو بدونیم که آقا اینو می‌خوایم بریم همینو تمرین کنیم، نه یه روز این یه روز خوبیه. حالا ما اینو روبرو روسیه انجام ندادیم. روبرو روسیه ما تنها کاری که مثلا ضعفمون رو شاید نشون دادیم این بود که وقتی که ما رو پرس می‌کردن نمیتونستیم توپ رو در همه رو زدید بالا. این اتفاقی بود که ولی این بازی که ما انجام دادیم دومیه به نظر من راحت‌تر میتونستیم مثلا همدیگه رو راحت‌تر پیدا کنیم و اعتماد به نفس خیلی خوبی به ما داد. من کاملا موافق این هستم که آدم انتقاد کنه. هر آدمی یعنی از نظر من مشکل نیست انتقاد، هر کسی میتونه انجام بده، ولی کاملا منطقی. ولی شما به من بگین من الان تیم ملی نیستم، تیم طارمی نیست، 2 تا جلویی‌ها رو فقط میگم که بقیه رو کاری ندارم چون هم پستی‌های خودمم. چند تا فوروارد درجه 1 داخل لیگ ایران میتونه به من نام ببرین که جوون باشه؟ 4-5 سال دیگه من نیستم، علی آقا نیست، آقا مهدی نیست، علیرضا جهانبخش نیست، نمیدونم آقا شجاع نیست، اینا نیستن. خب سعید عزت‌اللهی دیگه سیارت میکنه بعد از 4-5 سال. کی شما به من 11 تا رو به من بگین داخل لیگ که واقعا دارن خوب کار میکنن و حقشون است؟ به من بگین واقعا. من خودم واقعا منتظرین وقتی تیم ملی جوانانمون نوجوانانمون از گروهی داره حذف میشه چرا نباید به من سردار آزمون بر بخوره؟ من به عنوان بازیکن تیم ملی که اونجا داشتم بازی میکردم به من بر میخوره. من به خدا من از همین الان به شک ندارم اگه این برنامه‌ریزی انجام نشه ما آرزومون میشه باز چندین سال نمیتونیم بریم جام جهانی. اصلا شک نکن به این. من نگران این چیزام. مگر نه ما قرار نیست بریم جام جهانی نهایت از گروه صعود میکنیم دیگه نمیتونیم بریم قهرمان بشیم که دیگه نمیتونیم بریم تو 4 تا که بله میتونیم شگفتی ساز بشیم یه حرکتایی مثلا مراکش شاید انجام بشه خب ولی این فقط این یک تورنمنت میتونه اینجوری بشه. ما باید رو راست باشیم. من نمیتونم الان دروغ بگم که بگم 100% ما از گروه صعود میکنیم و فلان میکنیم ولی در آینده ما که نتونستیم دلم میسوزه در آینده بازیکنان نوجوان جوان این کارا رو باید انجام بدن. چون آینده های فوتبالن. یعنی آقای میسانی من نمیدونم به علی آقا گفتم یا نه من داشتم تمرین میکردم تنهایی داشتم تمرین میکردم توی همون چمنی که تمرین میکنیم برای کم تیم ملیه. اینا توی هتل آکادمی چیز بودن تیم ملی فوتبال بودن. بعد ببین به من داشتن تیکه مینداختن با خودتو نگیر درست بدو تیم ملی نوجوانان. میگم شما با این شخصیت شما با این اخلاق چجوری باید به یک جایی برسین؟ من تیم ملی نوجوانان بودن خودم مثال میزنم که از خودم مطمئنم. من تیم ملی نوجوانان بودم میدیدم تیم ملی بزرگسالان یه بازیکن مثل کریم انصاری فرد میاد من عاشق کریم انصاری فرد بودم بدو میرفتم فقط بهش سلام بدم با کل شوق و اشتیاق و اینا. من رفتم از سرمربیشون گلگی کردم واقعا گفتم آقا شما به اینا فوتبال خواهشاً یاد ندین به اینا خود شخصیت یاد بدین. اینا آبروی ایران میخوان بشن. اینا قرار جلوی تلویزیون حرف بزنن که مردم بهش اعتماد کنن به عنوان یک بازیکن. اینا خیلی غم انگیزه. آقای میسان ما چجوری میتونیم آینده فوتبال ایران رو بسازیم؟ ما قبلا تیم ملی نونهالان داشتیم تیم ملی امید داشتیم الان درسته تیم ملی امید داشتیم ولی کی تشکیل شد؟ الان میدونه تیم ملی چی میخواد؟ ببین روک بگو. من اومدم تو صحبت‌های سردار جان. ببین ما 2 تا بازی انجام دادیم به نظر من خیلی به ما کمک کرد. یکی روسیه بود یکی همین تیم که دیروز بازی کردیم باش. الان شما اگه نگاه کنید همین تیم ازبکستان که دیروز بازی کرد آقا محمد با مصر همین کار رو با مصر کرد. یعنی عقب نشست 5 دفاعه میکرد قشنگ توپو میگرفت رو به جلو. به نظر من بجز 1-2 تا تیم مثلا ژاپن و کره اینا که شاید از اول بالا بازی کنن و بازی کنن بقیه تیم‌ها محمد باید یه ذره عقب‌تر. یه چیز طبیعیه. ما واقعا تعارف نداریم جزء مثلا تیم‌های دیگه ما نمیتونیم مالکانه باید نظم خیلی خوبی داشته باشیم. واقعا ما متاسفانه آدمای تعصبی بی منطقی هستیم دیگه. ما اینجور اخلاقا رو من خودم هم شاید اینجوری باشم ولی از یک جای باید شروع بشه دیگه. یه برنامه‌ریزی درست نمیشه فقط تیم ملی بزرگسالان رو هدف گرفت. من حرفم اینه کاملا درست.
حرفای شما کاملا بعضی جاها منطقی از نظر من. چرا؟ چون حرف راست رو دارین میزنی. شما انتظار یک بازی خوب از ما دارین و ما شاید نتونیم اون رو انجام بدیم. من این انتقادها رو خیلی خوب میفهمم، ولی بعد از ماها کی قراره بیاد جای ما بازی کنه که آبروی تیم ملی ایران رو حفظ کنه؟ اولین روزی که وارد تیم ملی شدم تا الان آقا محمد بجز شاید این محرومیتی که برام پیش اومد تمام اردوها رو بودم. یعنی یادمه که آقای کیروش وقتی که چند تا جوونو تو آفریقا که مثلا بعد چند سال که آقای کیروش مثلا چند تا جوونو می آورد، قشنگ من خیلی من سنم از همه یه ذره پایین‌تر بود، مثال منو میزد، میگم من بازیکنی میخوام که بیاد بمونه. یعنی میگی دست خود بازیکنه به کادر که آقا بهش بها بده و اینا بیاد بگیره کارو. من دیدم آقا ما خودمونم بودیم دیگه. رضا قوچان نژاد مگه بازیکن بدی بود؟ نه. الان چرا آقای هاشم نژاد آقای حسین زاده آره اینا موندن، مهدی موند، امیر دارن خوب کار محمد اومد کارو گرفت. موندن. کسرا آدمی باشه قدر خودش رو بدونه و باید بفهمه که داره جایی بازی میکنه که علی دایی تو پستش بازی میکرده، باید یاد خاطرش باید زنده باشه. من اصلا با خودم کاری ندارم چون بزرگتر از من علی دایی تو پست خودم پسر با انرژیه آقا. باید قدر این لحظاتش رو بدونه. امیدوارم که ببخشید علی، امیدوارم که خانواده‌اش هم کاری نکنه که برن رو مخ کسرا بخواد بازیش کلا فرق کنه. بذارین بچه خودش بازی کنه، کارش انجام بده. خودش بچه باهوشیه، زحمت کشیده، به خاطر همین اینجاست. چون از اون احساس میکنم از اون دسته پدراییه که خیلی عین پدر من حساسه، عین پدر خودم ها. خیلی هر بازی پیام این آره نکته این خیلی خوبه. سردار گفت خیلی دقت کنن و بعضی از خانواده از محبت بیش از حد و از تو رشته‌های دیگه هم هست فوتبال بچه رو خراب میکنن، یعنی ورزش بچه رو خراب میکنن. بذارن اون روندو طی کنه خیلی بهتره. ولی علیرضا جان بخش بازیکنیه، کاراکتر میده به تیم ملی، شخصیت میده به تیم ملی و آدمی که تیم ملی رو جمع میکنه. وقتی یک حرفی رو میزنن همه میان وای میسن جلوش، احترام میزنن، حرفشو گوش میکنن و این خیلی مهمه تا یه بازیکن دیگه‌ای دعوت شه هم بد کار کنه، هیچ بازی هم نکنه، هیچ چیزی هم نکنه. همین اینا رو باید بیان توضیح بدیم. یعنی خود کادرم میاد میگه که آقا من اینو ولی خب از نظر فنی شما میخواین نگاه کنین، خب باید بیان از سرمربی بیاین بپرسین که شما به این دلیل اونم جواب بده. اینو دعوت تمام شده. پس این آقا این نقدی که میشه راجع به سن بالای تیم، فکر کنم هم سردار راجعش توضیح داد هم علی توضیح داد و جواب یه خطیش میشه که آقا نداشتیم جوانی که بیاد کارو بگیره. بابات ایتالیاییه. خودش ربطی نداره. خب مردم دوست دارن گوش بده. ما که خودمون انتخاب نمی‌کنیم. تیپت به ایتالیایی اگه من انتخاب باشن که دوست دارم صورتت به ایتالیایی میخوره. من نمیفهمم واقعا. آقا شما رو موهاتو رنگ کردی؟ سردار چرا میخندی؟ نه علی بگو. طبیعی موهاش اینجوریه. هیچ موضوع سرشم باشم اتاق بشم. که صبح نبینیش؟ نه بابا زشته ماما. خب نه من 30 سالمه. اگه 7 سال سقره باشم مثلا باید این جامجانی هم باشم. موهاتو رنگ کردی؟ سردار چرا میخندی؟ نه علی بگو. طبیعی موهاش اینجوریه. آیا هاشمی موها من رنگه؟ نه طبیعی. چون شما متخصص رنگ. آره متخصص. ولی خیلی قشنگ زده. از پایین مشکی میاد، یهو بالاش هویجی میاد. مشکیه. اینجاش کامل مشکیه. رفته پس. خب کی میزنه برات این رنگو؟ من خانومم. لاقل بازار خانومت خراب نه یعنی بنده خدا بابا همش رو رنگ میکنه. من خودم دوست دارم این چیزاش. بیا توی چه رنگیه این داداش؟ حناه. نه حنا میذاری؟ آره. خود حنا هم طبیعی قدیمی. نه واقعا. آره یه ذره حناه. ریشارم؟ ریشان هم مال خودم. نه دیگه دروغ نگو. ریشار هم رنگ میکنی دیگه. به جان مادرم ریشا چجوری ما خودش مگه تو سوئدی؟ از خندش اوکی جان مادرت خوردی یه ذره حنا میذارم به ریشا. ریشا میزنید؟ خب یه ذره مو یه ذره دیگه چی؟ دیگه کجا؟ نه دیگه خدای جذابیت خوشو داره. دماغ خوب، صورت خوب، کیفیت خوب. علی به جان خودم من تیم ملی نیام فقط دلم واسه علی تنگ میشه. به همه تنگ میشه ولی علی چون میگم همش کنار منه دیگه. مثلا بعضی موقع میگم ریختت بیزارم، بعضی موقع صبح پا میشه انگار نمیفهمه چی به چیه. خب قاطی میاد اینجا. آره نه هیچ موضوع سرشم باشم اتاقی بشم. که صبح نبینیش؟ نه بابا زشته ماما. خب نه میگم چرا نه تو کدوم رفیق به تو گفته دوست ندارم صبح ببینمت که داری به ما میگی؟ نه بگو به ما. بیادب. یکی بهت گفته. خیلی بیادب. نه جدی هم اتاقیت که
من کاپیتان شجاع خلیلزاده. شما چی؟ یعنی با هم نبودید هیچ وقت هم الان تو این اردو تکیم، چون یعنی اون روال جام جهانی رو به ما دادن که عادت کنیم، چون بازی تو جام جهانی همه اتاق تکیه. دروازه این ضربه سر همچنان موقعیت دارن خیبریا داخل محوطه جریمه روی پای چپ و بازم در میاره دکتر علیرضا بیرانوند. واقعا قصد من خودم شخصا ناراحت شدی؟ ته دل میگم قصد بی‌احترامی به منو نداشته. اینو واقعا با قلب باز میگن چی میگم که آقای دالبند دوست دارم، اومدی یه ذره حساسیت بدی، اومدی یه ذره به قول معروف فانش کنی. من هیچ وقت تو ناراحت نیستم. 90 میلیون قبل از شما این تیکه رو به من انداختن، شما تاج سر منی، همشری منی، لذتشو بعد 10 بارم بگو سیو دکتر بیرانوند. اصلا من ناراحت نمیشم. امیدوارم که بتونه بازی بعدم آقای میسا من یه چیزی راجع به شخصیت علی بگم. من از همتون بیشتر میشناسمش دیگه. حالا این توی مسابقه اینا میگه فلانم و بیسارم و اینا، دلش گنجیش بیاد. اصلا اینجوری نگاه نکن. خدا شاهد دارم جدی میگم. این تو دلش هیچ چی نیست. گاهی اوقات یو از کوره در میره، یه حرفایی میزنه که نباید بزنه، خودش هم پشیمون میشه و میدونه سوژه میشه و پیش شخص منم سوژه میشه، ولی تو دلش هیچ چی نیست. واقعا تو دلش هیچ چی نیست. یعنی تو بهش بگی که حتی آقای دالمن بهش زنگ بزنه بگه من میخوام با شوخی کنم، ناراحت نه، اصلا به دل نمیگیره. اصلا اینجور آدمی نیست. من از همه اون عزیزانی که قبلا راجعش مصاحبه کردن با علی تحت فشارش گذاشتن دیگه بیخیال شن دیگه. بذار